ما ختم وراتا کتاب دا بخاری استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا ما ختم وراتا کتاب دا بخاری استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا مراد می جدائی استادا مدرسہ کمرہ کتاب بوی خمون بنیو مدرسہ کمرہ کتاب بوی خمون بنیو دا حدیثنا دا جناب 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 بوی خمون بنیو دا ناستی زائبا متر پاتی وی خالی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا ما ختم وراتا کتاب دا بخاری استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا مراد می جدائی استادا داورس پستر گوشیلی دا چه جدا کی گسرا داورس پستر گوشیلی دا چه جدا کی گسرا گرانا استاد لیو بل نبیلی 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 گسرا گرانا بشی چی درنا اخلو رخصتی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا ما ختم وراتا کتاب دا بخاری استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا مراد می جدائی استادا ما ختم وراتا کتاب دا بخاری استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا کنی تر منزا مراد می جدائی استادا